درود بر شما. یه زمانی بود ما دبیرستان بودیم، بعد یه بازی فوتبال میشد، مثلا چهارشنبه یا سه شنبه رئال بازی میکرد، یه تیمی با مثلا بارسلونا بازی میکرد، منچستر بازی میکرد. ما از اون چهارشنبه تا چهارشنبه یه هفته بعدش راجع به اون صحبت میکردیم. یعنی اگه اون هفته بعد بازی نبود، ما 2 هفته 3 هفته همش راجع به اون بازی حرف میزدیم. بعد الان خدا نمیدونم به خاطر فقط پیشرفت تکنولوژیه یا قبلا هم اینجوری بوده، من تازه دارم بهش توجه میکنم، ولی انگار هر چیزی عمرش خیلی کم شده. حتی عمر خود آدمیزادم انگار با اینکه ما داریم 40 سال 50 سال 60 سال زندگی میکنیم، ولی در واقعیت توجهی که به طرف میشه فقط در حد 20 ثانیه 30 ثانیه، اندازه یه ریلز، اندازه یه استوریه، یه ویدیو خیلی مثلا 20 ثانیه‌ای که تو اینترنت میبینی، تو اینستا میبینی، میزنی نگاه میکنی، میزنی میری. حالا چطوریه؟ شما مثلا به این دقت بکنید، شما تو اینستا یه کسی رو فالو میکنید، 2 تا پستش لایک میکنی، میگذره. یعنی اگه شما اینو فردا نبینی از یادتون میره، باید حتما پست بذاره، چون اونقدر آدمای دیگه هستن که هی میان حرف میزنن، کلا یادتون میره چنین آدمی هست. اصلا به همین قضیه دقت بکنید، از زوایای دیگه، از زوایای اون کسی که داره پست میذاره یا از زوایای کسی که داره ویدیو درست میکنه تو یوتیوب. یکی مثل من اگه این هفته راجع به یه مسئله صحبت کنم و مثلا 1 ماه حرف نزنم، همه یادشون میره که منی بودم، چون سبک اینترنت هم اینجوریه، هرچی بیشتر روت کلیک بشه تو تایملاین بیشتر میای، هرچی کمتر ویدیو بذاری خب کمتر رو ویدیو یا مثلا روی پستت کلیک میشه، تو تایملاین طرف نمیای و کم کم میری اون پایینا، طرفم نمیاد اونجا رو پیدا کنه، از یاد میری، مجبور این خبر اتفاق میفته بعد راجبش حرف بزنی، اون خبر اتفاق میفته بعد راجبش یه پست بذاری، یه ویدیو بذاری، سر هر چیزی به هر مناسبتی. مثلا خیلی هستن میان راجب مثلا ساختن ویدیو و پادکست از اینجور چیزا صحبت میکنن، همیشه میگن هفته یه دونه حداقل ویدیو بذارید که از یاد طرف نرید. اصلا این یه فرهنگ خیلی عجیبی برای مردم درست کرده، همه جا هم میشه اینو دقت کرد، توی مهمونی‌ها، توی مثلا جامعه، تو سر کار، هر جا میری یه خبر فقط برای 1 ساعت 2 ساعته، نهایتش یه روزه. حتی بمب میزنن تو کشور، بمبو میزنن، فرداش راجبش صحبت میکنن تا سر ظهر، بعد از ظهر، مگر اینکه دوباره مثلا یه آدم جدیدی رو ببینی مثلا شب راجبش حرف بزنی. ولی اگه با یه نفر باشی یه 5 دقیقه راجبش 10 دقیقه حرف میزنی، موضوع جدید یه پست اینستا میشه. یه اتفاقی که همون الان افتاده، از بس اتفاقات سریع اتفاق میفته، اتفاقات زیاده، بیش از اندازه اتفاق هست خیلی. یعنی تو مثلا یه اتفاق الان میفته، 2 دقیقه راجبش حرف میزنی، 5 دقیقه دیگه اتفاق دیگه میفته. سر همین هم هست که همه راجب همه چی نظر دارن. یعنی امکان نداره از یه کسی راجب یه چیزی سوال بپرسی و راجبش نظر نده. دیگه مثلا قدیم نیست که مثلا به طرف بگه من نمیدونم. خیلی کم پیدا میشه کسی بگه من نمیدونم. هر کسی یه چیزی میگه راجبش. احمقانه است ولی همه یه چیزی میگن. شما حتی برید چه میدونم اینایی که توی اینستا و توییتر و اینا از خودشون عکس میذارن، همین ایرانی‌ها رو میگم، حتی خارجی‌ها نه، فقط همین ایرانی‌ها، همینه که چرت و پرت با فیلم لختی، عکس لختی معروف میشن، همینا هم دقت کنی هر روز سعی میکنن یه چیزی بگن راجع به هر چیزی. میبینی مثلا موشک زدن ها و یه طرف عکس با یه شلوار نمیدونم تنگ برگشته پشتش نگاه کرده، کونشو کرده به دوربین، میگه موشکاتون کجا میره، که فقط مرتبط باشه. حالا مثلا توی کانال یوتیوب مثلا خارجی‌ها راجع به صحبت میکنن، میگن relevancy epidemic، یعنی بیماری واگیردار ارتباط داشتن، مرتبط بودن. یعنی هر کسی یه حرفی میزنه که فقط مرتبط باشه. یه کسی آورده بودنش تو این برنامه دکتر فیل، به طرف میگفتش که دکتر فیل ازش پرسید خب چرا با خانواده‌ات رابطه نداری؟ گفت من 12,000 تا فالوور دارم تو این اینستا، پدر مادر من نداره هیچی، من اون اصلا مرتبط نیست با جامعه. یعنی سبک جوامع داره میره سمت یه جایی که شما فقط راجع به یه چیزی باید حرف بزنی، فقط نظر بدی، که فقط صدات باشه، فقط وجودت حس بشه. یعنی اگه بری سر کار، بیای تو خونه مثلا کار معمولی خونت انجام بدی، هیچ کار دیگه ای نکنی، اصلا وجودت حس نمیشه، نامرئی میشی. خیلی اینجوریه. یکم دور و براتون رو نگاه کنید، همسایه‌تون، تو فامیلتون، کسایی که هیچ کاری نمیکنن، اون فامیلتون که نه ازدواج میکنه، نه جشن میره، نه مهمونی میره، خیلی هستن. دقت کنید اصلا ذهنتون میرن. خیلی عجیبه برای من که مثلا حالا قبلا هم اینجوری بوده من توجه نکردم، جدیدن اینجوری، جدیدن خیلی بدتر شده. اگر قبلا بوده یا نبوده، جدیدن خیلی خیلی بدتر شده. یعنی یه جوریه که من خودم هم دارم ویدیو میسازم، مجبورم هفته یه ویدیو بذارم، هفته 2 تا بذارم. اگه نذارم هفته بعد وقتی ویدیو من بیاد بالا کسی نمیبینتش. البته الان که اونقدر سابسکرایبر ندارم که کسی ببینه، ولی خب یعنی یه جوریه که از هر کسی میپرسی خب مثلا فلان اتفاق، سعی راجعش صحبت میکنه، چون رو بورسه، همه راجبش نظر میدن. روزگار عجیبیه. حالا حرف من چیه؟ اینه که توی فلسفه رواقی، حالا سعی کنید حتما کتاب
مدیتیشن مارکوس اورلیوس رو حتما بخونید، کتابایی که راجع به فلسفه رواقی بخونید. مرد خیلی خوبه که فلسفه رواقی داشته باشه، بدون چیه، بدون خودش رو کنترل کنه، احساساتش رو کنترل کنه. یکی از چیزایی که تو فلسفه رواقی خیلی مهمه اینه که ما نیازی نیست همه چیزو بدونیم، نیازی نیست راجع به همه چی نظر بدیم، نیازی نیست از همه چیز آگاه باشیم. یعنی علم اونقدر زیاده که شما از همین الان تا آخر عمرتون فقط دانایی کسب کنید، باز آخر عمرتون هیچی نمیدونید. شما هر چیزی که یاد میگیرید فقط به نادونسته هاتون زیاد میکنه. شما فقط میفهمید که فلان چیزا چقدر نمیدونید، به دانایی اونقدر زیاد اضافه نمیشه. پس دونستن همه چیز بیفایده است. حالا فرض کنید بخواید خبرای چرت و پرت رو بدونید، این که حالا علمه، همینجوری بدونید این چیکار کرده، اون چیکار کرده، فلان کشور موشک زده یا نه، اون کشور چیکار میکنه. ما یه دایره امکان داریم، روی چه چیزا میتونیم قدرت داریم، میتونیم تغییرشون بدیم. من میتونم این گوشی رو تکون بدم، میتونم این میکروفون رو عقب جلو بکنم، میتونم لپتاپو خاموش روشن بکنم، میتونم برق و لامپو خاموش روشن کنم. من نمیتونم به این اهمیت بدم که توی آمریکا یه پسری هست که فلان. حالا یه سری میاد تلویزیون فیلم نگاه میکنن و فیلم گریه میکنن فلان. آدم باید احساسات خودش رو کنترل کنه. شما نمیتونید تو همه چی نظر بدید، نمیتونید راجع به همه چیز بدونید. شما یه دایره امکان دارید، باید روی همون مانور بدید. من میتونم سر کارم تغییر ایجاد کنم، تو خانواده خودم، اونم در حدی که بهم نزدیکن. من حتی به برادر خودم هم نمیتونم تو زندگیش تغییر ایجاد کنم وقتی نخواد. پس اینکه هی من بیام اهمیت بدم، وای الان داره چیکار میکنه، وای اگه این کارو بکنه فلان میشه، وای چرا اون ماشینه رو نخرید که من بهش گفتم، اینا همش بیهوده است. مثل همین میمونه که همه ما نظر میدیم راجع به خیلی چیزایی که اصلا ما تو حاشیه‌اش هم نیستیم. ما واقعا تو حاشیه خیلی چیزا نیست. درسته شاید نظرتون رو بخوان، شاید ازتون بپرسن نظر شما راجع به این چیز چیه، ولی واقعا آیا فکر کردید که نظرتون مهمه؟ یعنی اگه شما بگید آره یا نه، حرفتون رو قبول میکنن یا نه، یا صرفا ازتون نظر میپرسن که وقتی کار انجام شد بگن نظر تو رو پرسیدیم تو دیگه حرف نزن، تو نظر دادی. نیازی نیست راجع به همه چیز یه فکر داشته باشید، یه نظر داشته باشید. حتی اگه دارید هم سعی کنید برای خودتون نگرش دارید. گفتنش بیفایده است. من اگه بخوام راجع به هر چیزی نظر بدم باید صبح تا شب مثل خیلی هستن صبح تا شب مثلا 10 ساعت یارو داره استریم میکنه. من خودم یه آزمان گلد هست، نمیدونم آره کدوماتون میشناسیدش، توی توییچ هست، روزی 8 ساعت آنلاین صحبت میکنه. حالا من ویدیوهای یوتیوبش رو نگاه میکنم، بیشتر اونایی که خوشم میاد. کار به این شخص ندارم. آدم لازم نیست همه مثل این باشن، راجع به همه چی هی نظر بدی، راجع به همه چی فکر داشته باشی، راجع به همه چیزی فکر کنی. اصلا نیازی نیست راجع به همه چی فکر کنی. شما باید به چیزی فکر کنی که به دردتون بخوره، چیزی فکر کنی که به خودتون مربوطه. اگه همه صرفا راجع به خودشون فکر کنن، راجع به چیزایی که بهشون مربوطه، راجع به چیزایی که میتونن تغییر بدن، هم تمرکز پیدا میکنید، هم میتونید اون چیزا رو بهبود ببخشید. این که فکر کنید وای فلان کشور و فلان کشور داره جنگ میکنه، وای برم اخبارشون، یکی دلیلی که من اخبار نگاه نمیکنم همینه، چون اون کشور هیچ وقت به نظر من اهمیت، این یکی کشورم نه اهمیت، فلان رئیس جمهور اون کشورم اهمیت نمیده. پس دونستنش واسه من بیفایده است. یه سری چیزا خوبه آدم راجبش اطلاع داشته باشه، ولی بیش از اندازه بیفایده است. همین نظر من اینه که آدم راجب چیزی که نمیتونه تغییرش بده، چیزی که به دردش نمیخوره، نباید فکر کنه، نباید نظری راجبش داشته باشه، نباید وقتش رو تلف کنه. این نظر منه. دوست دارم نظرات شما رو بدونم. تا درودی دیگر، بدرود.